یه نگاه به اینها بندازیم با هم دیگه. I like books. حالا یه وقتی بس نیست دیگه. More. So I really like books. No, even more. So I love books. No, more. I really love books. No, even more. More than that. Okay. I am enthusiastic. Huh? Enthusiastic. Look at the pronunciation. ɪnଃ.zi.æz.tɪk. Enthusiastic about books. Enthusiastic about books. حواستون هم به تلفظ واژه باشه. می‌بینید در واقع دو تا استرس داره. enthusiastic. هم نکته دیگه ای که بارها تکرار شده. حواستون باشه خیلی از adjective ها و خیلی از verb ها اینها یک preposition خاص خودشون رو دارن. اینجا دقت کنید. To be enthusiastic about something. پس preposition اینجا about هست. نکته دیگه در واقع اینجا ما adjective رو داریم. یک زمانی ممکنه که noun نیاز داشته باشیم استفاده کنیم. این واژه nounش به همین صورت enthusiasm. enthusiasm و تلفظ باز هم تکرار asm. enthusiasm صورت کاملش رو میبینید، ولی دقت میخواد به کار بردن درست این واژه ها. چیزی که بارها تکرار شده، اگر قرار هست از واژه سطح بالاتری استفاده بکنید دقت کنید که این اتفاق درست بیفته. وقتی از یک واژه سطح بالاتر استفاده میکنید توقع از شما بالاتر خواهد رفت. بنابراین یک اشتباه ساده برای کسی که داره از واژه‌های سطح پایینتری استفاده میکنه در مورد شما که توقع رو از خودتون بالاتر بردید تبدیل میشه به یک اشتباه خیلی بزرگتر و حتی ممکنه فاجعه بار باشه. پس با دقت اینجور واژه ها رو درست یاد بگیرید و سعی کنید که با دقت استفاده بکنید. To be enthusiastic about something.